مهمترین راه پیشگیری از سقوط یک انسان و از نابودی یک جامعه. مهمترین چیه؟ و مهمترین عامل نگهدارنده یک انسان از سقوط چیه؟ ممکنه شما بگید که ولایت مداری اصل قصه است. ولایت اصله، درسته؟ خب چرا بعضیا مرض دارن ولایت مدار نمیشن؟ خب مرضشون چیه؟ چه مشکلی دارن؟ چرا آخرالزمان هنگام امتحان کردن شیعیان تا غربال بشن منافقین از شیعه بیرون ریخته بشن؟ منافق شیعه یعنی چی؟ 12 امامو قبول داره، منافقش دیگه یعنی چی؟ یه زمانی منافق کسی بود که علی ابن ابی طالب رو قبول نداشت. چه بسا به قول امام رضا علیه السلام ممن ینتهل مودتنا اهل البیت، مودتنا اهل البیت، اشک هم بریزه برای امام زمان. امام زمان ارواحنا له الفدا بیاد جلوش وای میسته، قبل از ظهور فتنه هایی شدیدتر از فتنه دجال را میندازه. دوستم داره امام حسینو، اینا رو طبق روایات من دارم عرض میکنم.